جنگ وطن پرستی را دفاع کردن از خاکشان، از ملت مردمشان، از فلسطینیا، از همه نیروهای اماس یاد بگیرم. این منظور ما ناامید نباشید، به شما نه، ما به مردم افغانستان میگم، به امسایا میگم، به دیگر دنیا میگم، به امید خدا یک کار خواهد کرد. اگر امریکا ما را کمک کنه، نام ما دوستم است، فلیاز ده خدای روز کمک از که چی شد قتل عام کردیم. دشت لیلی یاد ما میره، ناموس ما که از پارتمان ها خودم انداخت یاد ما میره. کلش غلام بچه های امریکا نیست. آله صدر اعظم پاکستان شد و پشتو گپ زدن نمیتونه و این میره تلویزیون. ما گفتم بی ادبی نگفتیم، ببخشید بی ادبی ما باشه. ما گفتم ده مادر خطا دی. آله خب و الفاظی که کار میکنه برای یک پشتون افغان خوبان، برای یک انسان شرم آور است. چرا؟ چرا؟ جنگ وطن پرستی را دفاع کردن از خاکشان، از ملت مردمشان، از فلسطینیا، از همه نیروهای اماس یاد بگیرم. اینطور میشه دفاع کردن از وطن، اینطور میشه خاک آزاد کردن. نه که یک مرمی از بالای سر تیر شد کله را بالا نکنید. ها چه شد تا کجا؟ بادگارد ما زخمی شد، بادگارد ما زخمی شد. خب زخمی شد تو چه میکنی؟ پوش زخمی داویده میگردی؟ تو کجا اداره که مدیریت بکنه از کرای تا بگه چرا همه زخمی میشه؟ همه زخمی شدن همه سرباز را صحیح استعمال کردن نمیتونه، صحیح رهبری کرده نمیتونه. سربازا بگه که این پشت دیوار دشمن در کجاست، از این طرف برو، از این طرف برو، تو زیر آتش بگه. خودت دو چی باشی با سرباز بگه. ما به یاری خدا، به امید خدا، باز همه جنبش هم رقم مثل که بس چیو که سال میشه وقتی آلم تحسیسی جنبش از این کده هم خوبتر مردم ملت خواتا را باشید میکنه. اینطور فکر نکنه کسی این چی داره؟ این جسی هست یک آج آشم هست یار من خوبتان هست دیگر. ما این کار را خوب میفهمم. دمی کپ ساخته شدیم، دمی گپ، دمی عوادت کلان شدیم. با امید خدا این منظور ما ناامید نباشید، به شما نه، ما به مردم افغانستان میگم، به امسایا میگم، به دیگر دنیا میگم، با امید خدا یک کار خواهد کردیم. و بیشتر از فلسطین یاد کردیم. آدم کار و عمل ایچ بالا میگه درستن یا او میگه نیره چه میگه این صدر از دم این بیخی واقعا این همه گپ میزنه دیگه میکنه بیخ خود اداره کده نمیتونه. یکان آدم در جنگ امره هم که پشار دیگه بیایه آبریش حیثیتش در زمین خورد گنباز دیواری ایشا 5-600 نفر لغت کده رفت، کلگی جان در خواه در کنسر در رفت، اینا مطرب بود. اولی که جبران میکنم گفته ام بیگناه رو زده بامبارد کده کشته بره کشته بود. او هم امریکا ای ما مخالف هستم، وزیر خارجهش میگه با پلان مشترک میکنم. یا انگلیس میگه نه این جنگ ما چون چرکمی، ای میگه ما حال میبینیم که در غزه چه در رفه اما از رفه بیرون میشه نمیشه او را میبینیم. این املک رو گفته نشست دیگه. و ما خاطر پیشتر مولا صاحب گفت دعا کنیم همه ما شما خداوند همی سر فلسطین هم رحم کنن بیچاره
مستعف است، یک کشور مستقل اسلامی داشته باشه، او رو در شورای عضو شورای امنیت دائمی، او رو در دولت شه به رسمیت نشناسه، اینمی همه چال است. امینا را بیچاره را اینقدر تلفات به قضایت امرقم امر خاموش میکنه. باشقه بینا ایتلت کرمی ها جوالله ساق سلامت بلیله خداوند خرایه بلیله با بلاریز بیادب گفت نزنم گمشو برسشتیم. ناموس زن افغان از پارتمان های مکروریان خود پایان منداختن که به عزت نشوند. باز او روز اعلان کرد که اگر امریکا مرا کمک کنه نام ما دوستم است. پلیاز ده خدای روز کمک کرد چی شد خب قتل عام کردی؟ دشت لیلی یاد ما میره، ناموس ما که از پارتمان ها خود منداخت یاد ما میره. خونمو امریکا بازم برش رو در میکنی که بیا. اونمو کسی که ضربه برد میزنه، به حیثیتت بازی میکنه، به شرف و ناموست چیز میکنه، باز ما برش رو در میکنیم که بیا جان جان. که چی؟ روزی را از خدا بخواهیم. یکی، ملامت هیچ کس نیست. نه امریکا ملامت است، نه یهود ملامت است، نه دیگه ملامت است. ما مسلمان ها ملامت هستیم. اگر ما میخواییم که بازم همون حیثیت افغانی تاریخی خود به دست بیاریم، یک صف، یک دسترخان، یک جبهه و یک سنگر، کلمه شکر میبینم و بسیار خوش به خاطر استم که سالهای سال جوانی ما تا امروز مبارزه، یگان انتقادات هم ندارم، چرا یگان تا که محیثیت افغانی را ندارد، از تاریخ افغان خبر ندارد، از امپراتوری افغان از هند تا ایران نبود، که تو تاجیک هستی، که تو شیعه هستی، که تو پشتون هستی، او برادر اگر خود مسلمان میگی، مسلمان خود به قرآن ایمان آورده، اگر مسلمان به قرآن ایمان نبیاره او را مسلمان گفته میتانی؟ خب قرآن گفته که مسلمان ها برادر است. ما دعوای 5000 سال تاریخ دارم، اگر می ندارم که برادر ما برادر بسازم. اینی حرفای دشمن است. یکی دوستا گپ زد مرا داخل خواست، خوام گپایی که لازم بود خب گفته شد، گپای تکراری در مسلک من در ژورنالیسم خوب نیست. ما آمدیم سر شما میگین پاکستان یک چتلستانی که بعد از ما تولد شده، سر خون جهاد ما و اتم درست کرد، نانی که میخورد از خون ما میخوره، من شاهد هستم. در وقت حفیظ الله امین دوستا خیلی ما خب از این زمانه نیستیم، 50,000 تفنگ داد با 3 لاری کارتوس، مسجد توی وردک است، خوام وردک است. یعنی ما برادر هستیم، اگر خود مسلمان میگیم برادر هستیم، چرا در صف واحد جمع نمیشه؟ من بعضی گپای تکراری رو نمیگم، من یک عرض دیگه دارم. پاکستان ملامت نکنیم، ایران رو ملامت نکنیم، هیچ کس هم ملامت نکنیم. و منافعشان است، منافع ما چیست؟ ببینید مرگ به یهود و مرگ به چی شعار فایده نداره، ما در عمل چی میکنیم؟ در عمل چی میکنیم؟ 2 میلیارد مسلمان داری، متوجه شدیم؟ در جهان 2 میلیارد مسلمان است، مگر هم 6 میلیون یهود پیش انداختید نه نیست؟ همیالی چی حال است؟ 22 مملکت اسلامی همسایه اسرائیل است، چی میکنه؟ کلش غلام بچه های امریکا نیست؟ بیاین پوست کندک رو گفت بزنیم، امو به اصطلاح ما که سپین خبری بکو. من این گپ های ما تکراری است، همیشه در تلویزیون گفتیم، پیش جناب بزرگوار استاد برای چیز اشاره داد، برای کاکر. کاکر در قوم پشتون است، وقتی که پشتون شدی افغان شدی. 15 سال سر پاسپورت افغانستان در انگلستان زندگی میکرد که من هر سال پارلمان انگلستان و آلمان و کانادا دعوت میکرد در پارلمان گپ میزن، من شخص زندگی میشه. آره صدر اعظم پاکستان شد و پشتون گپ زدن نمیتونه و این میره تلویزیون. من گفتم بی ادبی نگفتیم، ببخشید بی ادبی ما باشه، من گفتم ده ما در خطا دی. ولی خب الفاظی که کار میکنه برای یک پشتون افغان خوبان، برای یک انسان شرم آور است. چرا؟ چرا؟ پاکستان درست چرا تولد شد؟ استعمار در یک زمان معین اسرائیل و پاکستان چرا به وجود آورد؟ برای منافع خود. و کلی میفهمه که پاکستان چی میکنه؟ یهود چی میکنه؟ و امیال
قتل عام مسلمانی فلسطین به امریکا آمدم را کشتی‌های سلاح خود برش میده. ما مسلمان ها چی کردیم؟ صرف شعار کنیم مرده باد اسرائیل. چی مرده باد؟ او خوزنده است. مرده باد عمل میخواید. اینجا در افغانستان او افغانستان ببخشید از کسی ترس نداره، شمال هم ندارم از غیر از خدایم. اگر ما خائن نیستیم چرا خائف هستیم؟ اگر خائن نیستیم چرا خائف هستیم؟ 40,000 نفر افغان تا او برادران تنها و تنها کانادا پناهندگی داد و اکثریتش لسانس است. همو بیسوادش 12 پاس است. یک مادر حال 40,000 مادر تولد رو که برای لسانس بده این ملک برای که اعلامیده مسلمان هستیم. نی غیرت داریم؟ کدام غیرت؟ غیرتی که دختر 5 سالی به بازار میفروشم که نان ندارم، این غیرت افغانیست. لعنت به این غیرت. غیرت تعریف داره. پاکستان کیست که بخوانه؟ باور کن و کار نمیگیریش مگر از او بخی در طور نه او بخی سلام بی غیرتی ماست. اگر ما در صف واحد استاد شویم، در سنگر واحد استاد شویم، هیچ کسی چیز کده نمیتانه. هیچ کسی. باز تکرار میکنم، 2 میلیارد مسلمان داری، 2 میلیارد مسلمانان دی تش به نام یوزیدات سلام. البته در مجموعی خبری که اون در علماء خبری وکرلی در ما خبری تکراری دی. یهود اول در فلسطین 23,000 فامیل بود. روز که انتقلاب کرد از روسیه آمد از انگلستان کل دیار ما دیدیم. امیال کلانترین سرمایه را در جرمنی و در انگلستان در اروپا کی داره؟ یهود داره. ببخشین انترنت تلفون نایتان خودی دیم غیرت داریم نی؟ یک طفل 6 ساله را یک ناانسان ما ببخشید اگر بگویم بعد مردرت نادم به ادب نیست و مجبور حالا یک جمله است. اگر بگویم سگ یا خر گناه کردیم، چرا سگ و خر من تویل میکنم؟ طفل 6 ساله را مردکام یهود است، انسان خونیست که هرچی نامیشه میمانه. 71 ساله آدم است، 26 چاقو میزنیش و سر میبرانه صفر فلسطینی ده وام ده امریکا. ما میخواییم به شعار فلسطین آزاد کنیم. قبله اول ما قدس هست نه؟ چی میکنیم؟ ببخشین سر مردم ملامتی را ندادین. ما چی میکنیم؟ ما مسلمان ها سعودی چی میکنه؟ بدون حکم امریکا یا قطر دیگه چیزی کرده میتونه؟ 22 مملکت اسلامی دوره فلسطین کدامش رفته اونجا خون یک مجاهد پاکت شما میبینه؟ خانه‌های مسکونی رو بمبارد میکنه، شما میبینیم که تا بالا چند شهید و چند زخمی داره. و فهمیدن که مسلمان ها اتفاق نداره دیگه. با عرض معذرت مکتب من سخن اوریان است. 46 سال از مبارزه میکنم. 56 سال من از پیش از ژورنالیسم وظیفه من از رادیو شروع کردم. او وقتی یک برنامه داشتیم به نام پختونستان پروگرام، او غیرت چی غیره من میخواند. من بسیار خوبی مردم هم میشناستم. 7 سال پدر بیم خدا ببخشه قماندان سرحدی بود. چیز سفربری داوود خانم رئیس قماندان جنگ رفت مگرم با تاسف هم ندادم. ما هستیم پاکستان تقدیم. مثلا 2 میلیون تنها اونجا تاجیک زندگی میکنن. با 1 میلیون قوم ازاری ما اینجا از افغانستان مرکزی اونجا رفتن. ما چند سال پیش قوم گفتم خلیلی رام گفتم که هر سال اونجا کشتار بود. مختمو برادر اینجا خوش شما پلاوانای کلان هستین. او افغان است. او از افغانستان مرکزی اونجا رفتن. چرا صدایتان بالا نمیکنین؟ مامورین ماش بود. نبودن چی کردن؟ جمهوری اسلامی ممیشه شرکت سهامی گفته بود. کل تان شاهد هستید یا پای مرد تلویزیون دیده. یک ارگ در جمهور در ارگ دیگهش در سپیدار و دیگهش به ادب گپ نزنم گمش کن برترکیم. ناموس زن افغان از پارتمان های از مکرویان خود پایان منداختن که به عزت نشوند. باز او روز اعلان کرد که اگر امریکا مرا کمک کنند نام من دوستم است.
فلیاز ده خدای روز کمکت کرد چی شد خب قتل عام کردی داشتی لیلی یاد ما میره ناموس ما که از پارتمانا خودم این داخت یاد ما میره خونمو امریکا بازم برش بزر میکنی که بیا اونمو کسی که ضربه برد میزنه به حیثیتت بازی میکنه به شرف و ناموست چیز میکنه بازم ما برش بزر میکنیم که بیا جان جان که چی روزی را از خدا بخواییم یکی ملامت هیچ کس نیست نه امریکا ملامت است نه یهود ملامت است نه دیگه ملامت است ما مسلمان ها ملامت هستیم اگر ما خودم از حق خود دفاع نکنم ای برادر از حیثیت ما دفاع نکنن علمای دین ما دیگه یهود میکنه امریکا میکنه ما این زمینه رو برش مساعد میسازیم غلام بچه های پاکستان از یادتان نره من چهار مجله داشتم ما بعد شهید داوودخان در هیچ نظام کار نکردیم مربوط هیچ حزب اسلامی هم نبودم منتها نشرات داشتم و کلشان نگفتیم پشت خون ما تشنه میگشتن ببخشین ما خود عادت داریم اختهی مردم هستیم و جورنالیست ها معمولا زیاد گفت میزنن و گفت های ما تکراریست برای ما ورخ ماندن و بعضی صحبت های من از تلویزیون خواهد شنیدین من باز تکرار میکنم عذر میکنم برای تمام پرد فرد افغانستان کسی که در این جغرافی های به نام افغانستان تولد شده شرق غرب به کدام زبان به کدام قوم او مالک از این خاک است مالک از این خاک است و این خاک از کلیست بازم اینجا جمله ملیت ها را هم یک تعداد نویسنده های ما دیگه تکرار نکنه ما اقوام شریف داریم از نقطه نظر لغت هم این معنای هر لغت فرق میکنه افغانستان اقوام مختلف داره قوم شریف هزاره قوم شریف تاجیک و غیره و غیره و پشتون و غیره ما ملیت واحد داریم هر مملکت یک ملیت داره ملیت ها نداره وقتی که ملیت ها میدیم خودش بوی تجزیه میآید هند چند مذهب داره چند ملیت داره مگر هویت ملیش ایندیان است امریکا اروپا کل ما ماله ما اقوام شریف نامای شما معلوم است قوم هزاره نامش هزاره است قوم تاجیک نامش تاجیک است پشتون پشتون است و غیره و غیره و غیره زیر یک سقف در قطار واحد ملیت هر افغان افغان است دیگه ملیت ها رو دیگه چیز نکنن ما باید بازم اگر میخواهیم حیثیت های 45 سال برباد شده خودن پس به دست بیاریم امیار غیرت داریم نی 5000 سال تاریخ دارم بخورون این تاریخه کدام غیرت شما در تلویزیون جناب علما نمی‌بینی به تلویزیون که اتحاد سیاسی زندان تکولی کنه ما شما نور سجاری کنه خیلی در تعریفونه ده ناموسداری ده افغانیت تشور مو نور باید شعار بس کو تا عمل که کار بکو بیا تکرار اون که افغانان قولی که 15 سال بیست کلن برباد شوی حیثیتونه برس فضایی که خپل پخوانه تاریخ اگه غرور برس فضایی که صفه واحد سنگر واحد دقیق موگه ده نجات لارده نور ده نور خبری موگه خپله خپل حیثیت با خپل تو پولاندی که اون نه ایران گناه داره نه پاکستان نه امریکا نه یهود قسم یاد میکنم گناه خود ماست گناه خود ماست 2 میلیارد مسلمان داری 6 میلیون پیش انداختیم که غیرت دارین ایمانم به قرآن آوردیم خوب خود اهدا دارم که به قرآن ایمان آوردیم اگرم دعمل خوب نمیبینم دعمل نمیبینم من در ملک خود افغانستان خود نمیبینم برادر خود 20 نام دیگه سرش میمانم دیره بخی نگوارم برد مذرت ما مردم مختهی استیم چرا حیثیت ها برباد شده ما پرگویی کردم گپای ما تکراری بود مرا میبخشیم را بزرگواری تا میره بانیم یقین که آباد این سرزمین افغان حالا نهفته ای تو در دست این سیلان سازد یقین که آباد این سرزمین افغان حالا نهفته ای تو در دست این سیلان سازد یقین که آباد این سرزمین
این سرزمینی افغان. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت تختش میبسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. اخلاصی کاملشان باشد به مهر و شفقت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. در سلطه عدالت آزاد گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم. در سلطه عدالت آزاد گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماد گشت مسلم. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت تختش میبسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است. خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است. صاحب خود لیاقت این خاک نموده پیدا، چشمی حقیقتی خود کن باز ببین هویدا. صاحب خود لیاقت این خاک نموده پیدا، چشمی حقیقتی خود کن باز ببین هویدا. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت تختش